آقا یه نکته، ببین اگه قرار ساب نندازین اصلا میدرنج نندازین. حالا این آقا که میدرنج رو بدون آمپیلی بسه، حتی با آمپیلی میدرنج صدای قشنگی نداره. اگر میخواین ساب نندازین یه صدای تکمیل داشته باشین، فقط بانده که میتونه جوابتون بده و کامپوننت ها. میدرنج حتما باید کنارش سوپر تیوتر و حتما باید کنارش ساب باشه. حالا بعضی هم میدرنج ها رو بدون سوپر تیوتر هم میشه تحمل کرد، اما این اشتباه. این که حالا میدو کنار باند ترکیب کرده، یه اشتباه، ساب نداره، 2 اشتباه، آمپیلی نداره، 3 اشتباه، این خرج الکی کرده دیگه. نیازی به این نبود، میتونه جای این یه جوکشو باند بندازه.